زن صالحه این رزق است. باور بکن اگر همنشین تو زنت بود که ناصالح بود، تو هم ناصالح. مردان پاک برای زنان پاک، الخبیثات للخبیثین، مردان ناپاک برای زنان ناپاک. دور شو از اختلاط یار بد. یار بد بدتر بود از مار بد. مار بد تنها همین بر جان زند، یار بد بر جان و بر ایمان زند. ای بسا ابلیس آدم روی هست، پس به هر دست نباید داد دست. کار شیطان میکند نامش ولی، گر ولی این است لعنت بر ولی. صحبت صالح تو را صالح کند، صحبت طالح تو را طالح کند. نار خندان باغ را خندان کند، صحبت نیکان از نیکان کند. ای فغان از یار ناجس، ای فغان همنشین نیک جوید. ای مهان میرود از سینه ها در سینه ها، از ره پنهان صلاح و کینه ها. همنشین خود را تغییر بده. باور بکن اگر همنشین تو زنت بود که ناصالح بود، تو هم ناصالح میکنه. به همون خاطر است که الطیبات للطیبین، مردان پاک برای زنان پاک، الخبیثات للخبیثین، مردان ناپاک برای زنان ناپاک. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود زن صالحه این رزق است. خدایی را به کی میده؟ این به تلاش به دست نمیآید. لا تأتیک بسعی، با پول نمیتونی بخریش. من در فلانی هتل عروسیش میکنم، مینه طلا برش میخرم، این تو لباسای قیمت بها برش میخرم. نه عزیز من، همه چیز برش بخر، تقوا برش خریده نمیتونی. همه چیز برش بخر، ایمان برش خریده نمیتونی. همه چیز برش بخر، حیا برش خریده نمیتونی. همه چیز برش بخر، ذات برش خریده نمیتونی. پیامبر فرمود صلی الله علیه و سلم زن صالحه میخوای اول خودت صالح شو. لا تأتیک بسعی. گاهن میآید قضیه های پیش من 20 روز شده از ازدواجشون، 1 ماه شده از ازدواجشون، میگه $30,000 خرج کردیم جناب، $20,000 خرج کردیم، 20 روز نشده در کنارش، ما طلاق میتونم میشه. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم فرمود بادروا بالاعمال، مبادرت بکنید، تیزی بکنید، سرعت بگیرید، عمل انجام بدهید. چرا؟ فتنا كقطع الليل المظلم. ای اصحاب من، ای یاران من، ای امت من، فتنه های میآید مثل پاره های شب تاریک، مثل ابرهای سیاه که در شب میبینید. همه قسم فتنه ها بر سر امت من میآید مثل امروز. باور بکن حیران موندیم کجا برویم، حیران ماندیم کجا برویم. پدر بیچاره حیران مانده، مادر حیران مانده، پسر حیران مانده. بعضی ها زندگی خسته شدن، آنقدر گناه خسته شدن. ای خوشان مجذوبی و دلبردگی، آه زندگیری و افسردگی. امروز اکثر مردم افسرده هستند، پژمرده هستند، سنشان به 15 و 20 است، پیر شدن، نمیتونن به سمت عبادت الله برن، نمیتونن ذکر الله بکنن، نمیتونن به نماز بلند شون. ولی اون طرف میبینی بعضی ها سنشون به 80 رسیده، چنان محبت الله در دلشون موج میزنه که از جوان 15 ساله هم سر حال تر هستن. صبح وقت بیبی که در مسجد با دست لرزان و پای لرزان به سمت مسجد در حرکت است. فضیل عیاض فرمود اگر نتونستی شب به تهجد بیدار شوی، اگر توانایی روزه گرفتن نفلی رو نداشتی، اگر شبها به قیام توانایی نداشتی، نتوانستی بلند شوی، بدانی که گناهت تو را شل کرده. به حسن بصری گفتن نمیتوانیم تهجد بخوانیم، چیکار کنیم؟ گفت گناه نکنید در روز. تو در روز گناه میکنی، در روز نافرمانیش میکنی، در روز سرکشی میکنی، میخوای در شب تو رو بلند بکنه، با تو ملاقات بکنه. در روز گناه نکن، الله رب العزت و الجلال شبها تو را بیدار میکنه. ای عزیز من، سلمان حضرت حسن بصری میفرماید، میگه بیاندیش ای عزیز من، بیاندیش که روز قیامت الله رب العزت و الجلال نامه اعمال بیاورد، در بالایش نوشته باشه فلانی ولد فلانی. خوب اینجا دقت کن، نامه اعمالت را بیاورن، بالایش نوشته باشه فلانی ولد فلانی، بعد نوشته باشه که فلانی به خاطر زنش گناه نکرد، از زنش حیا کرد، به خاطر پسرش گناه نکرد، از پسرش حیا کرد، به خاطر رفیقش گناه نکرد، از رفیقش حیا کرد، از ترس امر به معروف گناه نکرد و حیا کرد، از ترس که دیگران نبیند حیا کرد و گناه نکرد. ولی هیچ جای نوشته نباشد که فلانی بنده از الله حیا کرد و گناه نکرد. میگه شرم نمی کنی؟ حسن بصری میگه نمی شرمی که روز قیامت الله بگوید از بنده حیا کردی، از زن حیا کردی، از پسر حیا کردی، از دختر حیا کردی، از رفیق حیا کردی، از کیرکینی باز ترسیدی، از دروازه باز ترسیدی، ولی از الله نترسیدی. میگه جواب چی است؟ امروز من از شما سوال دارم عزیزان من. گفتم اینجا ما شما با هم مذاکره میکنیم، درد دل میکنیم. چند فیصد مردم از خدا ترسیده گناه نمیکنن؟ چند فیصد در نظر شما؟ چند فیصد هستن که از الله بترسن گناه نکنن، در خلوت باشن گناه نکنن، وقتی با موبایل خود تنها شدن گناه نکنن؟ حضرت حافظ ابن قیم جوزیه میگه در 3 جا ایمانت را وزن بکن، در 3 جا ایمان خود را وزن بکن. من در جلسه قبلی هم گفتم که مسلمان با پوستش، با گوشتش، با لباسش، با پولش، با قصدش،
با چهره سفیدش با بازوی کلانش وزن نمیشه. آدمیت شحم و لحم و پوست نیست. آدمیت جز رضای دوست نیست. ای برادر تو همین اندیشه ای ما بقی خود استوان و ریشکی با اینها موازن نمیشه. حافظ ابن قیم جوزیه میگه در 3 جا ایمانت را، در 3 جا خود را وزن بکن، در 3 جا ارزشت را ببین، قیمتت را ببین. اولین کسی که از امت رسول صلی الله علیه و سلم داخل بهشت میشه کی است؟ اولین کسی که از امت نبی علیه السلام داخل بهشت میشه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه. تو چندم نفر هستی عزیز من؟ احمد فیروز چندم نفر است؟ آیا ما هستیم از اونهایی که در صف بهشتیان استاد شوند؟ اگر هستیم چندم نفر هستیم؟ اول صدیق میرود، بعد عمر برود، بعد عثمان برود، بعد علی برود، بعد این صحابه برود، بعد اولیاء برود، صلحا برود، شهدا برود، علمای ربانی برود. ما کجا هستیم؟ چقدر انتظار باید بکشیم؟ خوب اگر میخوای انتظار تمام شود، اگر میخوای که بروی در اون صف اول استاده شوی، فرق نمی کند، زمان فرق نمی کند که تو در زمان صدر هستی یا اینجا هستی. پیامبر فرمود اگر اینجا در این زمانی که من و تو زندگی میکنیم، اگر در اینجا محبت الله در قلب ما پیدا شد، محبت نبی در قلب ما پیدا شد، ترس الله در قلب ما پیدا شد، رسول صلی الله علیه و سلم فرمود اجر 50 تا شهید از اصحاب من را در نامه اعمالتان نوشته میشه. خب پس در صف اول میریم، در صف اول استاد میشه. حضرت اقبال است میگه شب صدیق را دیدم بخواب، گل ز خاک راه او چیدم بخواب. آن امن الناس بر مولای ما، آن کلیمی اولی سینای ما. سبحان الله. همتی او کشت ملت را چو ابر، ثانی اسلام و بدر و غار و بدر و قبر. گفتمش ای خاصه خاصان عشق، عشق تو سرمطلع دیوان عشق. پخته از دستت اساس کار ماست، چاره فرما پی آزار ما. گفت تا کی در هوس گردی اسیر. دست داد صدیق اکبر. اقبال میگه من شب صدیق را دیدم بخواب، گل ز خاک راه او چیدم بخواب. آن امن الناس بر مولای ما، آن کلیم اول سینای ما. همت او کشت ملت را چو ابر، ثانی اسلام و غار و بدر و قبر. گفتمش ای خاصه خاصان عشق، عشق تو سرمطلع دیوان عشق. پخته از دستت اساس کار ما، چاره فرما پی آزار ما. چیکار کنیم؟ فرمود تا کی در هوس گردی اسیر. امروز به خدا قسم محال جوان را میبینیم آدم به جای اشک باید خون گریه بکنه. امروز جوان عاشق چی است؟ عاشق رنگ. میگه آیفون نارنجی در بازار آمده. او روز پدر به من تماس کشید، گریه میکرد پشت گوشه که جناب من به پسرم آیفون خریدم، آیفون 16. الان در بازار کدام آیفون نارنجی آمده من نمیفهم. میگی پسر تو پای خودت یک موزه کرده، آرامش خانه را برهم زده. مادرش میگه که یا اون نارنجی رو پدرم بخره، اگر نمیخرم از این کشور میرم بیرون. آیفون نارنجی آمده. عاشق رنگ نیستی؟ این رها کن عشقهای صورتی. عاشق رنگیم دیگه. این رها کن عشقهای صورتی. نیست بر صورت نه بر روی سطحی، آنچه معشوق از صورت نیست آن. خواه عشق این جهان و خواه آن جهان. آنچه بر صورت تو عاشق گشته ای، چون بیرون شد جان چرایش هشته ای. صورتش بر جاست این سیریز چیست، عاشق آواجو که معشوق تو کیست. ما به دنبال رنگ نارنجی هستیم، ولی آیا فکر کردی که 4 رکعت نمازی که من خواندم آیا خدا قبولش کرد؟ 4 رکعت نمازی که من خواندم فرایضش بجا شد، واجباتش بجا شد؟ آیا جوان تو هنوز گریه کرده که جناب من 2 رکعت نماز صبح میخوانم، نمیدانم الله قبولش کرده یا نکرده، چی کارش بکنم که فرایض و واجبات و سنت ها بجا شد؟ این درد است عزیزای من. مادر 50 ساله سجده سهو نمیداند، پدر 60 ساله واجبات نماز نمیداند. جوان امروز از دین فرار است، فرصتی برای خواندن قرآن ندارد. پس بیاییم عزیزان من، این حلقات ما، این نشست ما، این حفلاتی که ما داریم، در اینجا دعا بکنیم عزیزان من. گریه کرده دعا بکنیم. اول به تغییر خود دعا بکنیم. خدای نماز درست، خدایا با ما نماز درست عطا بکن. به گفته اقبال لا اله اندر نمازش بود و رفت. چیزی که ما امروز از دست دادیم چیست؟ نماز درست. لن تستقیم حیاتک حتی تستقیم صلاتک. میگه هیچ وقت زندگیتون راست نمیشه، به زندگی آرامش نمیآید، فرزند فرمان بردار نمیشه و تا زمانی که نمازتان راست نشود. امروز 2 رکعت نماز ماشین حساب است. گم شدگی سر نماز میآید یاد ما، محبت ها سر نماز میآید یاد ما، دکان سر نماز میآید یاد ما. لا اله اندر نمازش بود و رفت، رازها اندر نیازش بود و رفت.
نور در صوم و صلات او نمان، جلوه در کائنات او نمان. سجده‌ای که از وی زمین لرزیده است، بر مرادش مهر و مه گردیده است. سنگ اگر گیرد نشان آن سجود، در هوا آشفته گردد همچو دود. صحابه با 2 رکعت نماز صدهای فولادی دشمن را به لرزه در می آوردند. ما با 2 رکعت نماز پشه را از پیش بینی خود دور کردن نمی توانیم. با 2 رکعت نماز اخلاق زن ما تغییر نمی کند، اخلاق ما تغییر نمی کند، اخلاق فرزند ما تغییر نمی کند. برکت در خانه نیست در حالی که نماز می خوانیم. خب مسلمان نماز می خواند، از شما سوال دارم، دروغ میگه نمیگه؟ بلند بگویید. مسلمان امروز نماز می خواند، خیانت میکنه نمیکنه؟ مسلمان نماز میخونه کینه داره نداره؟ مسلمان نماز میخونه حسادت میکنه یا نمیکنه؟ مسلمان نماز میخواند به چشم مردم خاک میزند. مسلمان نماز میخواند مال مردم مسخود، مال خود ما مسخوده. مسلمان نماز میخواند مال حلال و حرام نمیشناسد. مسلمان نماز میخواند چشم چرانی هم سیر است. مسلمان نماز میخواند گوشش پر از موسیقی است. مسلمان نماز میخواند دوست داره در حفلات و جلسات کجا موسیقی است و رقص است ساعت‌های شب بگذرانه. الله دروغ میگه؟ بلند میشم دروغ میگه؟ ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر. قرآن گفته. چون نماز درست نیست. نه سجده ای که از وی زمین لرزیده است، بر مرادش مهر و مه گردیده است. سنگ اگر گیرد نشان آن سجود، در هوا آشفته گردد همچو دود. این زمان جز سر به زیر هیچ نیست، اندرون چون ضعف و پیری هیچ نیست. آن شکوه ربی الاعلی کجاست؟ وقت سر به سجده ماندیم چی میگیم؟ سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان الله. و خدا قسم اگر از خلوص نیت گفته شود، وقتی این را میگی مو در بدنت سیخ شود. تو چی میگی؟ پاک است اون ذات با عظمت و عالی مقام، سبحان ربی الاعلی. 360 مفصل وجودت باید تکان بخوره. آن شکوه ربی الاعلی کجاست؟ این گناه اوست یا تقصیر ماست؟ هر کسی بر جاده خود تیز رو، ناقه ما بی زمام و هرز و دو، صاحب قرآن بی ذوق و طلب. العجب ثم العجب ثم العجب. بادروا بالاعمال، بشتابین به اعمال نیک. فتنا كقطع الليل المظلم. فتنه ها مانند پاره های شب تاریک می آید بر سر امت. اینجا خطرناک است. یصبح الرجل مؤمنا و یمسی کافرا. امروز در صفحه ها می بینیم فرمود یصبح الرجل مؤمنا. صبح مسلمان از خواب بلند می شود. مسلمان در اطراف خانه‌ای که سر دسترخوان میشینه، در کنار برادر مسلمانش، پدر مسلمانش، خواهر مسلمانش، خودش هم مسلمان است. و یمسی کافر، آخر روز کافر شده. چی کار میکنه؟ میره داخل گوشیش، دعوت یهودیت اونجا هست، دعوت نصرانیت اونجا هست، شبهه اندازی به وجود خدا اونجا هست، شک اندازی به قرآن و دین و احکاماتش اونجا هست. یصبح الرجل مؤمنا و یمسی کافرا. شب کافر میشه. و یمسی مؤمنا و یصبح کافرا. این خیلی خطرناک. شب میره در بستر داخل خانه مسلمان است، صبح از خواب بلند میشه کافر میشه. این خود در زمان صحابه ثبت نمیکرد. امروز رسول صلی الله علیه و سلم اشاره کرد. به خدا قسم امروز شما برو کمند علما را بخوانید. عالمی که حق بیان میکنه به کمندش نوشته است لعنت خدا بر تو، لعنت به دین تو، نعوذ بالله. این مسلمان میمونه؟ خوی کمند نوشته که یه خط نیست، با این انگشتای خودش کلیک کرده داخل خانه راحت است که ما مسلمان رسول خبر نداره که ایمان رفت. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود و یمسی مؤمنا و یصبح کافرا. شب میره در بستر مسلمان، صبح کافر شده. یبیع احدهم دینه بعرض من الدنیا. زمان میآید بر امت که دین خود را به چیزهای ناچیز دنیا میفروشه. امروز در این صفحه میرم جوان افغانی رو میبینم که مرتد شده، جوان افغانی رو میبینم که به قرآن دشنام میدهد، به نبی دشنام میدهد، به دین دشنام میدهد. به خدا دل آدم درد میکنه. دشنام دادن به من دل دردی نیست، توهین کردن به من هیچ مشکلی نداره. قانون همین است که دعوتگر در طول تاریخ انبیا را شهید کردن. حضرت نوح 950 سال دعوت کرد، به اندازه آزارش دادن، به اندازه توهینش کردن که وقت صحبت میکرد انگشتای خود داخل گوش خود میکردن که صدای زیر نشنید.